سلام، با آموزش کته با من همراه باشین. کته یک روش پخت برنج هست که بیشتر در آسیا استفاده میشه. خیلی محبوبه چون سریع برنجتون آماده میشه. در این آموزش بهتون یاد میدم که چطور برنج رو خیس کنید، از چه مقدار مواد استفاده کنید و چطور یک کته بپزین که یک تهدیگ خوشرنگ و خوشمزه داشته باشه. در ابتدا برنجمون رو میخوایم یک بار بشوریم تا اگر خاکی داره ازش گرفته بشه. برنج رو حتما با آب ولرم بشورین، نه آب خیلی سرد باشه نه آب خیلی گرم باشه که دانه های برنجتون نشکنه. قشنگ برنج رو زیر و رو میکنیم و میشوریمش. اگر برنجتون خیلی گرد داره یا اصطلاحاً خیلی خاک داره، برنجتون رو 2 آب بشورین. اما اگه برنج تمیزی هست با همون 1 آب شستن هم کافیه. به این صورت حالا آب اضافه رو خالی میکنیم. یه دونه صافی حتما بذارید که از برنجاتون داخل آب دیگه ریخته نشه. به این شکل برنج رو میشوریم. خب بعد شستن برنج من میخوام برنج رو خیس کنم. برای 3 پیمانه برنج من از 5 پیمانه آب استفاده میکنم. برنج رو به مدت 1 ساعت با این آب خیس میکنم و در نهایت هم قراره با همین مقدار آب برنج پخته بشه. مخلوطش میکنیم و مدت 1 ساعت میذاریم کنار. بعد استراحت برنج حالا برنج رو همراه با همون آبی که خیس بوده داخل قابلمه میریزیم. توجه داشته باشین قابلمه‌تون از 2/3 بیشتر نباید پر بشه. اگه قابلمه‌تون خیلی پر بشه احتمال نرم شدن بیش از حد کته وجود داره. حالا نمک رو اضافه میکنیم. ببینید دوستان، من به ازای هر پیمانه برنج 1 قاشق چایخوری نمک استفاده میکنم و الان 3 قاشق چایخوری نمک ریختم و حدود 50 گرم هم کره اضافه میکنم. چرا کره رو از همون ابتدا داخل کته میریزیم؟ چون کره چرب هستش و این چربی جلوگیری میکنه از نرم شدن بیش از حد برنج شما. حالا زیرش رو روشن میکنیم، درب قابلمه رو میبندیم تا جوش بیاد. خب در ابتدا شعله زیاد بود، همین که قابلمه به جوش میاد شعله رو کم میکنیم و با درب بسته میذاریم برنج کاملا آبش خشک بشه. ببینید الان کلی آب داره، باید تمام این آبها خشک بشه. خب آب برنجمون خشک شده و حالا میخوایم برنجمون رو دم کنیم. ببینید که دیگه آبی در قابلمه موجود نیستش و الان میخوام برنج رو دم کنم. برای دم کردن برنج هم یه دونه پارچه میذاریم روی قابلمه، درب قابلمه رو میبندیم و تقریبا مدت 45 دقیقه با شعله کم کم میذاریم تا برنج دم بکشه. بعد 45 دقیقه برنج ما کاملا دم کشیده. حالا بیاین نزدیک تا بهتون نشون بدم که چه مشخصاتی داره. اول از همه کناره های برنج خودش رو گرفته، میبینید که از ظرف جدا میشه. دومی که برنج دیگه اون رطوبت و چسبندگی خودش رو از دست داده و کاملا دون و خوب هستش. برای برگردوندنش یک دیس رو میذاریم روی قابلمه و خیلی با احتیاط برش میگردونیم به این صورت. ببینید که چقدر عالی و خوب شده. اگه دوست داشتین که تیره تر و برشته تر بشه تا 1 ساعت بهش زمان بدین.